ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने। مبارکت باشه داداش رحیم، همه غمات از بین رفت. این بار خدا کمکت کرد، خونت پسر به دنیا اومده. پسر به دنیا اومده؟ آره دیگه، نگفتم که این بار پسره؟ خدا بهت پسر داده. رحیم این بچه منی. اما من نمیتونم پسرمو بهتون بدم. آقا شما حرف منو میفهمین نه؟ ما هم پسر نیاز نداریم. بابا جون چی داری میگی؟ من دست خالی از اینجا نمیرم. داری اشتباه میکنی. من بچه رو با خودم میبرم. اما آقا در مورد پسر که حرف نزده بودیم. ما در مورد بچه‌ای که به دنیا میاد حرف زدیم. مهتاب برو داخل و بچه رو بیار. نه خیر نرو. وایسا مهتاب. ببین شاینا، ما نمیتونیم پسر رو ببریم. چرا بابا جون؟ ببین دخترم، مشکل شرعی به وجود میاد و مشکل دارایی هم به وجود میاد. پسر برامون درد سرساز میشه، ولی دختر راحته. خوب بزرگش کن و بعدش هم عروسش کن. میخوای پسر رو وارث داراییت بکنی؟ وقتی بچه خودمون بدونیمش، با عشق بزرگش کنیم، پس دارایی دیگه چه اهمیتی داره؟ دخترم، تو الان داری احساساتی رفتار میکنی. چرا اینقدر من امیدوار کردین ها؟ چرا امیدوار کردین؟ دخترم شاینا، کاش همه چی دست من می بود. بیا دخترم، بیا بریم. चोट लगी तो जाना ये दिल ने कि जिसे पल पल मांगा था दिल ने, वो अजनबी है मिल भी गया तो बिछड़ जाएगा। सौदागर बन गए थे हम इश्क के दरबार में, जिंदगी थे खरीदने चले اینو با خودم میبرم. के बाजार से। الان که اعتراضی نداری نه؟ بچه کس دیگه یا که نمیتونی مثل بچه خودت دوست داشته باشی، نه خانم جان؟ اینجور بچه ها که اصلا بچه خود آدم نمیشه. شاینه خانم که جنون پیدا کرده، دارن لجبازی میکنن. باشه حالا تو زیاد حرف نزن، سرم درد میکنه. این شاینا خانوم وقتی چیزی تو ذهنش باشه تا انجام نده آروم نمیگیره. بچه اونه که تقدیرت باشه و خداوند بهت بده، به سختی بزرگش کنی و بتونی. بله. شاینا اومدم زنده داشت. شما چی فکر کردین؟ اگه شما بچه‌تون رو ندین به من، بچه گیرم نمیاد؟ نه شاینا، موضوع اصلا بچه نیست. نه، موضوع اون پیوندیه که سراسر بی‌اعتمادی. مامان جون این بچه کیه؟ تو که میخواستی بچه کوچیک بیاری؟ مامان جون تو راه به خورد و خوراکش رسیدم، واسه همین بزرگ شده. مامان جون ببرش. مامان جون این دختر بچه
برو برای من چایی بیار. بابا میدونین چیه؟ مدرسم خیلی خوبه. همینطور کتابام و ظرف غذا. که اینطور؟ شما میدونین معلم عینک میزنه؟ منم عینک میخوام. میخرم برات. بابا شما هر روز منو میبرین مدرسه و میارین نه؟ ببین دخترم، بابا خیلی سرش شلوغه و کار داره، اما برات یه راننده و ماشین میگیرم که راحت بری مدرسه و برگردی. باشه؟ برای چی؟ مامان گفته بود شما رفتین که پول زیادی به دست بیارین. الان خیلی پول دارین مگه نه؟ بابا من خیلی دوستتون دارم. شما خیلی خوبین. دیگه نمیخوام واسه کار کردن از اینجا بریم. باشه نمیرم. آخ چقدر حرف میزنی دختر. الان مدرسه دیر میشه عزیزم. دیگه فقط فکر درس خوندن باش. آها حالا اینو ببینیم. چقدر خوشگل شده. میدونی که اینا همش مال توه؟ اینا مال کیه؟ مال رایزیه. باید اسمشو عوض کنم. آره حتما. میدونی این عروسک مامان هم میگه؟ من میخوام برم پیش مامانم. مامان باز گریه زارشو شروع کرد. هنوز چند ساعت شده، زمان میبره دیگه خانم جان. ولی ما زمان نداریم. فردا باید بریم خونه. مامان جون. هر جور شده تا فردا باید بهم بگی مامان. مامان جون. ببین عزیزم، من تو رو پیش مامانت میبرم ولی الان که شب شده، بیرون خیلی تاریکه. تو نترس باشه، پیش من میخوابی باشه. بیا اینجا دراز بکش. آفرین آفرین. آخرش به حرف من گوش ندادی و اون کاری که دلت میخواست رو انجام دادی. ولی منو نمیتونی مجبور کنی. من با اون دختر هیچ نسبتی ندارم. ولی نسبت به وجود اومد مقصود. من اونو دختر این خونه نه کردم. خانوم، دختر این خونه نه. تو اونو دختر خودت کردی. آره دختر من و شما هم شوهر منی. پس اون دختر شما هم میشه. بذار یه چیزی رو بهت بگم. رابطه با گفتن به وجود نمیاد. رابطه با عشق و محبت خب با به وجود محبت میاد. به وجود بیاری. نه چی نه؟ ببین شاینا، هرچی تو و شوهر خاله سعادت گفتین من تا حالا گفتم چشم و با کمال میل انجام دادم، ولی این یه دونه رو واقعا نمیتونم. ببین عزیزم، بچه اون یکی از ژن خودت باشه، از گوشت و استخون خودت باشه. ببین شاینا، تو این بچه رو واسه آرامش دل خودت اسباب بازی کردی و وردی اینجا، پس دل خودتو آروم کن و اصلا منو تو این موضوع دخالت نده لطفاً. پدر جون، من خیلی خوشحالم که خدا دعای رحیم رو قبول کرد، ولی لازم بود که حتما این بچه رو بیاری. یعنی خب از یه جای دیگه. مگه این دختر چه بدی داره؟ نه پدر جون، دختره که هیچ بدی نداره، ولی خب بزرگه و به این راحتی نمیتونه پدر مادر و خواهر برادرش رو فراموش کنه. از وقتی که اومده همش داره گریه میکنه. بچه اگه کوچیک باشه خیلی راحت میتونه به یکی عادت کنه. ببین شهناز، من همه چی رو با جزئیات بهت توضیح دادم. اگه خدای نکرده دخترم دست خالی می اومد، همون وسط راه خودشو میکشت. و من دخترم رو خیلی خوب میشناسم. میدونم که چطور میتونه شرایطو به نفع خودش تغییر بده. تو نگران نباش.
متعال در حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی خودم پرونده طلاق باز. خب بگو ببینم تو منو چی صدا میزنی؟ مامان. بگو مامان. ولی مامان من که خونش خیلی دور. آره خیلی دوره، ولی تا وقتی اون اینجا نیست تو میتونی منو ماما بگی. مامان. آره آفرین. و حالا اسم تو چیه؟ راضیه. نه. اسم تو هانیه. و اسم من چیه؟ شاینا. و دختر شاینا هانیه. هانی. آفرین. اسم چیه؟ هانی. آفرین به تو. حالا اسم من چیه؟ مامان شاینا. مامان شاینا. چقدر قشنگ اینو گفتی. مامان شاینا. یه بار دیگه بهم بگو. مامان شاینا. باشه، مراقب خودت باش. خداحافظ. مامان اون دختره کی بود؟ دختر عمه شاینا بود؟ حواست به درست هست؟ ها آره. ولی مامان اون دختره کی بود؟ دختر خوبیه. شما چرا نمیگین که دختر کی بود؟ دختر عمته. بیا اینو بنویس. پس خواهر منم میشه؟ نه، اون خواهر تو نیست. آها، پس عمه زادمه، همونطور که دایی زاده دارم. نه خیر، باهاش نسبتی هم نداری. درستو بخون زود. من فقط داشتم میپرسیدم. دیگه نمیپرسی. نه در مورد عمت میپرسی نه در مورد دخترش. شاینا. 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 این اینجا چی کار میکنه؟ بیچاره تو خواب ترسیده بود، واسه همین آوردمش اینجا. اینو ببرش، این نمیتونه اینجا بخوابه. واسه چی؟ یعنی چی چرا؟ وقتی گفتم نمیتونه بخوابه یعنی نمیتونه. میگم بیچاره ترسیده بود. شما دلتون نمیسوزه؟ اینجوری نگو. من دلم نمیسوزه. مگه تو دلت سوخت که اینو از پدر و مادرش جدا کردی؟ به عنوان دخترم آوردمش. باشه بابا، به عنوان دخترم آوردم. وقتی با وجود مقصر بودنت من هیچی بهت نگفتم، تو دیگه چرا اینقدر طوفان بپا کردی؟ شما دارین اونجوری با من حرف نزن، من طعنه نمیزنم. دارم تلاش میکنم واقعیت رو بگم. چرا به زور؟ به زور؟ این دخترمونه. شما بهش نگاهم نکردین، حتی باش با محبت حرفم نزدین. من نمیتونم با محبت حرف بزنم. حتی نمیتونم بچه یکی دیگر رو دوست داشته باشم. پسرم همه ضعف از خودته. اون نازاست، ولی تو که میتونی صاحب بچه بشی.
اگه اینقدر حس مادری داره، خب چرا اجازه نمیده که زن دوم بگیری؟ بچه که به دنیا اومد اون بزرگش کنه. فعلا که خیلی ادعای محبت داره، پس باشه مادر، بس کن. نمیخوام چیزی بشنوم. مگه قبلا حرفمو شنیدی که مادر. الان نمیدونم کدوم ساعت نحس بود که این دختره نحس شاینا بلای جون ما شد. اگه اینقدر حس مادری داره، خب اجازه بده که تو زن دوم بگیری. این دخترمونه. شما حتی بهش نگاه هم نکردین، حتی باش با محبت حرفم نزدین. تو که دیشب نترسیدی؟ ترسیده بودم، ولی از این به بعد پیش شما میخوابم مامان شاینا. باشه، پیش من بخواب. آره همش بگیر پیش این بخواب. از این به بعدم که پیش تو میخوابه. شوهرتم که از خونه فراری داده. شما شبا نگهبانی هم میدین؟ آره، من دارم نگهبانی میدم. وقتی فرزند اذیت باشه، مادر تو قبرم براش بیتابه. شما لازم نیست تو مسائل زن و شوهر دخالت کنی. زن و شوهر برم به جهنم. من به خاطر پسر خودم میگم. کسی اگه بتونه دهن منو ببنده ببینم. تو چطور زنی هستی ها؟ تو رخت خوابی گرم و نرم خوابیدی و شوهرتو از خونه فراری دادی. نمیدونم پسرم شبا کجا داره سر میکنه. خیلی نگرانشم به خدا. مگه مقصود خونه نیست؟ وای خدا رو شکر. حداقل اسم مقصود و یادت هست؟ خب شما مانعش میشدی. من چرا مانع میشدم؟ تو باید مانعش میشدی. ولی نه خیر، اون وقت حس مادریت فوران کرده بود. حس مادریتو واسه این خرجش کن. ای بابا مقصود، این قهر دیگه چیه؟ بله، سلام علیکم زن داداش، شما چطوری؟ چی؟ بابا جون؟ چرا همون دیشب بهم نگفتی؟ خیلی خوب باشه، من الان میام. من میام، درسته. بیا. های دخترم، فشار خونم بالا بود. پیری و هزار جور درد و مرض. نباید باشه بابا جونم. شما که میدونین چقدر برام مهمی. حتی از فکر اینکه چیزیتون بشه من قلبم وای میسته. نه دخترم، نه. دعای من اینه که قلبت همیشه بتپه. تو فقط همیشه خوشحال باشی. آمی. بقیه حالشون چطوره؟ خاله ممتاز، راشده، مقصود؟ حتما خوبن. اونا مگه چیزیشون میشه؟ شما حال هانی رو نپرسیدی نه؟ چرا حالشو بپرسم؟ این که همینجاست. بیا اینجا. بیا عزیزم. مدرسه میری؟ خیلی خوبه. عروسکت خیلی نازه. هارون پسرم، هانی رو با خودت ببر و باهاش بازی کن. دخترم، عزیز دلم. پدر جون، من میرم تو آشپزخونه به غذا سر بزنم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من میدونم که شما با من قهر کردین و رفتین. من یهویی عصبی شدم. منم همینطور. الان تموم شد. دیگه عصبانی نمیشی؟ نه نمیشم. ببین شاینا، اگه به جای اون بچه خودمونم بود تو باید بازم اتاقشو جدا میکردی. من بین خودم و خودت باور کن نمیتونم نفر سومی رو تحمل کنم. آره میدونم، اشتباه از من بود. من حواسم نبود. از این به بعد حواست باشه. دیشب کل شب و کجا بودین؟ شب هجر بود و اصلا نفهمیدم کجا بودم.
مامان از شما و حرفاتون. اونم همینو میگفت. کی؟ شب هجر تموم شب و از ظلمای تو براش تعریف کردم. و شب هجر چی گفت؟ اون گفت که آیا باهاش ملاقات میکنم یا نه. آره. شما از کجا این حرفا رو یاد میگیری؟ حقیقت اینه که یه کمی هم خب تقصیر خود توه. وقتی که به چشمای قشنگت نگاه میکنم شاعر درونم یهو بیدار میشه و همینجوری خود به خود کلمات پشت سر هم بیرون میان. خب دیگه برین لباستون عوض کن. باشه. این سند خونه است. همینطور شهریه یه سال مدرسه‌شو هم پرداخت کرده. بابا اونجا دیگه خونه ماست؟ آره دخترم، خونه چندی خانومه که باید از این به بعد شرافتمندانه توش زندگی کنین. ببین آقا، وقتی همه نیاز آدم برآورده بشه کی دلش میخواد شرافتمندانه زندگی نکنه؟ ها؟ خب دیگه حالا بشینین من برم براتون چای بیارم. بله. الو مقصود. شاینا؟ بله چی شده بگو. بابا جون. خب میگم بگو چی شده، حرف بزن. بابا جون دیگه زنده نیست. سعادت خان؟ باشه الان میام نگران نباش اومدم. هانی؟ دخترم زود باش، خیلی دیر شده. مامان شاینا مگه رفتنم الزامیه؟ آره خیلی الزامیه. سالگرد بابا بزرگته. 8 سال گذشت. ولی یه جور به نظر میرسه انگار همین دیروز بود. شما ناراحت شدین؟ ناراحت نه، بلکه دارن نگران میشن. باید سر وقت برسیم. خب شما چرا همش نگران میشید؟ مگه ما میخوایم اونجا چه کاری انجام بدیم؟ خب زندایی شهناز و اون گل پسرش هم اونجا هستن دیگه. و در ضمن مگه مادر و پسر غیر از حرف زدن کار دیگه ای هم بلدن آخه؟ دخترم اینجوری حرف نزن، اون زنداییته. ولی اون اصلا منو دوست نداره. تو به دوست داشتن اون چه نیازی داری آخه؟ اینجا خاله ممتاز و اون دختر خانومش با دل باز از من متنفرن. تو به دوست داشتن بقیه چه نیازی داری مادر؟ منی که بیشتر از همه دنیا دوستت دارم برات بس نیست؟ مامان جونم، فلسفه دوست داشتن خیلی جالبه. هر چقدر بهت محبت شه بازم به نظر کمه. درست نمیگم؟ تو این سن کم فلسفه عمیق دوست داشتن رو چطور یاد گرفتی آخه عزیزم؟ واسه یاد گرفتن عشق و دوست داشتن که سن زیاد لازم نیست. دوست داشتن یه بچه کوچیکم میفهمه. نفرتم همینطور. آدم فوری میفهمه. خب کی از دختر دوست داشتنی من متنفره؟ نمیتونم اسم ببرم، ولی نفرت آدمو غمگین میکنه. چرا ناراحت میشی عزیزم؟ دیگه ناراحت نمیشم. یالا برو زود حاضر شو که دیرمون میشه عزیزم. ولی مامان من اونجا واقعا خسته میشم. خب با هارون میتونی حرف بزنی. آخه با اون چه حرفی بزنم؟ هارون فقط دلش میخواد با توتیش حرف بزنه. من نمیفهمم یه آدم چطوری میتونه با یه توتی اینقدر حرف بزنه. باشه بابا، الان زندهی شهناز عصبانی میشه. برو حاضر شو بریم. آفرین عزیزم، برو. برو دخترم، منتظرتم. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد.
به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. سلام علیکم. سلام، چطوری؟ خیلی وقت منتظرتم. والا این هانی نمیخواست که بیاد، به خاطر این دیرمون شد. چرا دختر؟ مامانت چی میگه؟ چرا نمیخواستی بیای؟ سلام علیکم. سلام عزیزم. بچه هست دیگه. بچه ها که صاف و سادن میگفت که زندگی ازم خوشش نمیاد اصلا. نه اصلا اینطوری نیست. بریم عزیزم. هارون رو نمیبینم. اونم باید برای استقبال ازم بیرون میومد. مگه من هر روز میام اینجا آخه؟ امروز که سالگرد بابا جونمه. نه همین جاها بود، الان میاد. احتمالاً همین جاهاست. سلام شاهین خانم. علیک سلام به شما. الان دیدی سلام دادی ها؟ چرا بیرون نیومدی؟ داشتم براتون چای درست میکردم. آها، پس چاییت کجاست؟ الان میارم. بریم. دخترم، خونه بابا بزرگت دیگه، این ور اون ور برو. پس یه کاری کن، تو برو تو اتاقم و یکم استراحت کن. وقتی رفتیم خونه استراحت میکنم. میرم تو باغچه. باشه؟ به به، اینجا رو ببین. جناب توتی، ببینم میتونی حرف بزنی ها؟ یالا یه چیزی بگو. نمیخوای هیچی بگی؟ خودم تنهایی حرف بزنم؟ باشه، من ازت سوال میپرسم. بگو ببینم که چرا آدما به حیوونا حرف زدن یاد میدن؟ اصلا تا حالا به این فکر کردی؟ خب به نظر من که اونایی که از آدما خسته میشن، اونا با حیوونا حرف میزنن. مگه نه؟ نه خیر. اونا از آدمایی که حرفای مزخرف میگن خسته میشن. راستش انتظار همچین حرفای عمیقی رو نداشتم. منم همینطور. تو هم جمله عمیقی گفتی. آدمایی که خسته بشن. جالبه. خب جناب توتی، بگو ببینم چی دوست داری بخوری؟ دونه میخوری؟ اگه میخوری به من بگو. این چیه؟ ببینم اصلا به توتیت یاد ندادی که وقتی یه نفر ازش سوال میکنه باید بهش جواب بده؟ اون بی احترامی رو دوست نداره. من کی بهش بی احترامی کردم؟ تو جنسیتش رو عوض کردی و اون ناراحت شده. جنسیت؟ آره جنسیت. این ماده است. سونی. سونی؟ فقط سونی. خب خانم سونی، بگو ببینم چی میخوری؟ دونه میخوری؟ ها؟
اون فلفل میخوره. چی؟ فلفل؟ معذرت. کی بهت گفت به قفسش دست بزنی آخه؟ مامان شاینا، مامان شاینا. بیا اینجا ببینم. اینا چیه؟ خانم جان سفارش دادم برای سالگرد پدرشون. که اینطور باشه ببر. دیدی مقصود؟ دیروز شهناز واسه پدر شوهرش مراسم گرفت. امروز دخترش واسه پدرش نظری پخش میکنه. مادر. مامان چی؟ خب دارم راست میگم. سعادت اونقدر بار گناهاش سنگینه که هر روز هم اگه واسهش نظری پخش کنن این گناهاش تموم شدنی نیست. خواهش میکنم چتون شده؟ اون آدم دیگه دستش از این دنیا کوتاهه. اینجوری غیبتشو نکن، گناه داره مادر. آخه مگه اون بیچاره با شما چی کار کرده؟ آره به هم گفتن. این همه ظلم به هم کردن. پسر جوونم و قل و زنجیر کردن و رفتن. بی خیال مادر، هیچ مشکلی نیست. ولی یه چیزی رو بهت بگم مقصود. دخترش یه جوری واسه باباش نظری پخش میکنه انگار یه شخص روحانیه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مامان شاینا، هارون میدونست اون توتی زخمی میکنه ولی هیچی به من نگفت. اون توتیه؟ ولی گفتی که اسمش سونیه، گفتی که دوست داره فلفل بخوره. خب اینم میگفتی که گاز میگیره و زخمی میکنه دیگه. مامان، عمه، من اصلا نمیدونستم این به قفسش دست میزنه. من که پشت سرش بودم. ولی بازم تو باید به من میگفتی. همش اشتباه تو بود مگه نه مامان شاینا؟ دخترم آب میوه‌تو بخور. نه خیر، آب میوه نمیخوام. پاشو بریم خونه. ولی غذا که میخوری. من غذا نمیخورم. شما دوست دارید بشینید بخورید. من میرم تو ماشین منتظرتونم. هانی شاینا. به کی داری زنگ میزنی؟ به بابا. چند بار منعت کردم ولی باز لج میکنی؟ من بهشون زنگ میزنم. شما اینو خوب میدونین. از اطاعت مادر فرزند بهشت میره. واقعا؟ ولی منم حکم ترک پدر رو جایی نخوندم. و اگه بابات بره چی؟ چند بار بهش زنگ زدی هان؟ جواب داد؟ حتما سرش شلوغه. آره مشغوله. اسم اون مشغولیتش هم شایناست. به خاطرش مقصود خورد و خوراک و عقل و حواسش رو همه رو فراموش میکنه. این مسئله بین خودتونه. من فقط بابام برام مهمه. آهان؟ پس الان میبینم که بابا دخترش چقدر براش مهمه. شما نمیتونین منو ازش متنفر کنین. چانتی، من و تو از بودن کنار مقصود هیچی گیرمون نمیاد. شما دیگه چی میخواین مامان؟ اوف اوف. نه ماما دست نزن. تو رو خدا دست نزن، خیلی درد میکنه. دست نمیزنم. وای، زخم شوفونت کرده. باید درمان بشه. به دکتر زنگ بزنیم؟ مامان شاینا، من با 4 تا انگوش نمیتونم زندگی کنم ها. دیوونه، واسه بقیه میگه. ولی باید به دکتر نشون بدیم دخترم عفونت کرده آخه. نکنه نوک توتی سمی بوده باشه. هانی خانم، شما چقدر ساده اینا. واسه همین نتونستم هدف توتیه رو بفهمم. شما به کی زنگ میزنی؟ به آقای دکتر. نخیر، به زنده‌داش دارم زنگ میزنم. اون باید بفهمه این زخمی که عادی میگه چقدر دخترمو داره اذیت میکنه.
آخه مگه با زنگ زدن به اونا زخم من خوب میشه؟ مهتاب به دکتر زنگ بزن. چشم خانم. خوب میشی عزیزم. خوب میشه عزیزم. یه خورده زمان میبره دیگه. شاینا خیر باشه. این دکتر اینجا چی کار میکرد؟ مادر که حالش خوبه؟ آره مامان خوبه. ببین هانی دستش زخمی شده بود و عفونت کرده بود بچم. ای بابا کلی ترسیدم. فکر کردم که خدایی نکرده مادر. مامان شاینا من میرم تو اتاقم. مردم به زخم یه رهگذرم نگاه میندازن. این همه سال گذشت. شما به اون نگهبان دم درم بیشتر اهمیت میدید تا اون هانی. نگهبان منه. اینقدر سنگدل نبودین شما. الانم نیستم. اما چی؟ چرا همیشه سر این موضوع با من بحث میکنی؟ اون دختر توی خودت هم اینو خوب میدونی. منو دیگه دخالت نده. دلم راضی نمیشه. تو با اون خوشحالی مگه نه؟ همین برای من بسه. دیگه نمیذارم جایی بریم. بعد از چند وقت اومدین؟ والا عزیزم خیلی سرم شلوغه. تو به من بگو چی کار کنم دیگه ها؟ اسم مشغلتونم میتونین بگین؟ شاینا. راستی بابا میدونین نتایجم اومده. میانگین نمره هم شده 96. آفرین. بهم قول داده بودین میبرینم نمایشگاه کتاب. آره حتما میبرم. فقط 1-2 روز دیگه صبر کن باشه. چند تا کار کوچیک دارم انجام بدم بعدش با هم میریم. شما جایی نمیرین. همینجا میمونین. میخوام باهاتون شام بخورم. به بابا تینو هم بگو که وقتی فصل عوض میشه باید لباس جدید بخریم. مامان من خرید نمیرم. چیزی لازم ندارم. فقط شما پیشم بمونین. این ممکن نیست دخترم. هر چی که تو بگی همون کار انجام میدیم باشه؟ خوشحال شدی؟ واقعا برات متاسفم مقصود. جای تو اگه مرد دیگه ای می بود و بچه‌شو اینطوری پیدا می کرد اونو تاج سرش می کرد. ولی کافیه دیگه. بس کن. دخترت اینجا نشسته. مراعاتشو بکن. دخترم بزرگ شده مقصود. همه چیو میفهمه. तू ही मेरा अपना रे तुझको ये पता रे नहीं तोड़ते दिल जोड़ के तू क्या जाने तेरे बिन मर जाने DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.